سلام، چطوری؟ خوبی؟ خوشی؟ یکم یاد حال و هوای خونه آقا جون افتادم راستش. گفتم بیام برات یکم تعریف بکنم. تو هم آخه میدونی همه اون حسایی که ما اونجا داشتیم، همه اون رنگایی که اونجا دیدیم برات آشناست. به ماما اینا بگم میگه همش یاد قدیما میافتی تو، ولی واقعا دست خودم نیست. انگار شیرین ترین بخش زندگی مال همون دورانه. عکس قدیمی رو نگاه کردم از توی آلبوم. چشم خورد به یکی، نمیدونم یادت اون عکس یا نه. من و ننه روی ایوون نشسته بودیم، بعد سماور آقا جون گوشه عکس بود. اصلا برق اون سماور منو کشون تو دل خودش. یاد اصلا همه اون روزا افتادم. اون روزای استکانه کوچیک، نلبیکی های گل گندمی، گل سرخی. خیلی جالبه که از هر پدر بزرگ و مادر بزرگی فقط لحظه هایی که با هم بازی میکردن رو یادمه. شاید تو هم اینطوری باشی. مثلا ننه رو یادته یه بازی با همون میکرد؟ یه سینی بزرگ فلزی که خب بهش میگم مجمع، اونو میذاشت، ما دستمون رو میذاشتیم روش. بعد اون یه شعری میخوند. بعد از اینکه شعرش تموم میشد ما بعد دستامون رو میکشیدیم. شعرش هم این بود: کت کته کتله کته جمله پش تخته کته جمله ممیش دست پکش. ولی لحظه هایی که آقا جون حضور داشت و خب بیشتر یادمه. دستاش بیشترین چیزیه که یادم مونده. همه عمر با دستاش کار کرد. قلم زرد، قلم پرتقال، لیمو، از هر نوعش. یادم اون روزا که چشاش هیچ جا رو نمیدید، اون آخرا. بعد فقط هم خاطرهای گذشته دور یادش میموند. یعنی مثلا 5-6 سالگیش شاید یه اتفاق میافتاد، اونو برام تعریف میکرد. بعد بهش یه چند رج طناب کنفی داده بودن، همش با دستاش یه کاری انجام بده. مثلا اون طناب کنفی رو هی باز کنه، بعد دوباره میبافتش. و جلوی اون پنجره اتاق کرسی هم این کارو میکرد. بعضی وقتا واقعا فکر میکنم که منم به اون رفتم که همش دوست دارم با دستام یه کاری انجام بدم. بیکار نشستن اصلاً برام خوب نیست. اگه یادت باشه یه سماورم گذاشته بود گوشه حال، بعد پاهاشو دراز میکرد، دونه دونه نلبکی‌ها رو پر و خالی میکرد. یادم از در باز شده سمت حیاط ماها رو که داشتیم بازی میکردیم میدید. یادته؟ فقط هم تو رو میتونست چنگ بیار و تعریف کنه برات. عمه راضیه میگفت بچه ولکم، چه کار انجام نداشت، چه بازی رو کنه. بعد آقا جون ولی دل نمیکن، یه هم صحبت انگار پای سماور میخواست. عزیزم دیروز داشتم فکر میکردم چی میشه که آب خوردن هم مثل چای خوردن یه مقدمات داشته باشه. نگو خیالاتی شدم. مثلا هر روزی که آسمون قشنگه چه باحال میشه آدم آبو بریزه توی کاسه سفالی، کاسش هم خوشگل باشه ها. بعد بذاره جایی که آسمون بیفته توش با همه قشنگیاش. بعد کاسه رو سر بکشه. اصلا همین مقدماته که زندگی رو قشنگتر میکنه، نه؟ قبلا اینجوری نبودم. یه چند سباییه که برام جالب شده این چیزا. اصلا یه چیزایی از یه سنی به بعد انگار برات رنگ و بو میگیره.
عمه‌ها میگن اون موقع که ننه بود تنها زمانی بود که خب با آرامش میشستن و حرف میزدن و دل میدادن، قلبه میگرفتن. آقا جونم اون موقع ها 2-3 نوبتی چایی میخورد، هر نوبت هم 10-12 تا استکان کوچیک. بعدها که ننه نبود تعداد استکاناش کوچیک‌تر بود. اینجوری میگن. زود گفتش که نهار بیارین. عمه مرضیه میگه یه دفعه بعد 3-4 تا چایی که دیگه چایی نخواست بهش گفتش که قبلا چایی زیاد میخوردی و اینا. اونم تو جوابش گفت چای تمار حتی چیز دیگه بیه. تمار دنی باشه این سر بی سر و سامون هستن. راست میگفت. هرچقدر کیف کنار هم نشستن بیشتر، تعداد استکانهای چاییش هم بیشتر. چه فرمول بامزه‌ای. اینو که بهت میگم به کسی نگفتم تا حالا. شاید اصلا میخواستم همینو بگم از اول، ولی یه لحظه از تو خاطرات آقا جون هر وقت بهش فکر میکنم ناراحتم میکنه، قلبمو فشار میده. یادته که چند روزی سر لج افتاده بود، تنها بود. هر کدوم از بچه‌هاش هم یه روزی میرفتن بهش سر میزدن. من یه روز رو یادمه که نوبت بابا بود. بعد با بابا رفتیم اونجا دیدم که یه سری استکان هست که لک شده است. انگار بارها و بارها توش چایی خوردن و نشستنش. و هنوز که هنوزه این صحنه رو هر جا ببینم باز قلبم مثل دفعه اول مچاله میشه. واسه همینه که الان برام یه سماور روشن، یه کتری روشن که ازش بخار میاد، استکانای تمیز، نلبیکی‌های خوشگل برام عین زندگیه. یعنی 1000 تا گرفتاری هم باشه، وقتی این صحنه رو هر جا ببینم دلم آروم میگیره. راستش از اون روز که فیلم خاله جواهر رو دیدم و اون دختر کوچولو که داشتن بوته‌های چای رو میچیدن برای درست کردن چای دستپیچ، دلم هوای باغ چای کرده. همیشه هم رویاشو داشتم اون تپه‌های سبز توی هوای مه خیلی رویاییه برام. یاد شعر سهراب میافتم. بدوم تا ته دشت، بروم تا سر کوه، من چه سبزام امروز. داشتم از خاله جواهر میگفتم. با دستشون اون سرگلای چای رو میچیدن. بعد اون چادر شبش یادته که دور کمرش بسته بود و چایایی که میچید رو میریخت توش، چقدر رنگاش فوق‌العاده بود. من نمیدونستم قبل اون که انقدر مراحل داره درست کردن یه چای دستپیچ. فکر میکردم مثل همه دمنوشا میذارن اون برگا رو جایی که خوش بشه و تمام. ولی واقعا پر دردسرتر از این حرف هست. اولش که خب پهنش میکنن روی یه پارچه،
که یکم برگاش به اصطلاح جمع میشه. خب من تا همین مرحله میدونستم، ولی واقعا همونجا تموم نمیشه. باید توی یه ظرف مالشش بدن. حرکت دستاشون رو دیدی؟ دیدنیه. میدونی یاد چی افتادم؟ یاد دلال سازیدن ننه افتادم. قبلا به خودم میگفتم خب چه کاریه آدم این همه زحمت به خودش بده، بخواد یه چیزو دستی درست کنه، حالا دلال باشه چایی باشه. ولی واقعا طعمش فرق میکنه. نمیدونم چه حکایتیه این دست، ولی فرق میکنه. حالا بعد این داستان میذارن یه مدت توی یه ظرف سفالی تا تخمیر بشه. میبینی همه این داستان ها با صبر انجام میشه. انگاری وقتی طعم خوبشو در نهایت میچشی، جایزه صبر تو بهت میدن. کاش بتونیم یکم صبور باشیم. سخته، مخصوصا واسه آدمایی مثل من که دوست دارن سریع به کارا سرسامون بدن. ولی اینم بگم که دارم یاد میگیرم. به خودم باشه بیشتر از خود چای حاشیه‌هاشو دوست دارم. مثلا عطر نعنای دم شیر آب یا بهار نارنج و اردیبهشت. یه لحظه چشاتو ببند. فکر کن سرت گیج خواب باشه، قرار باشه مهمون بیاد خونمون، بعد ردیف استکان نلبکی‌های خوشگلم توی سینی استیل چیده بشه، بعد یه قندون بلور یا چینی حالا کنارشون. چه لحظه شیرینیه نه؟ عطر چای دم کشیدم همه جا رو پر کرد. این حس رو تو این سالها چند دفعه تجربه کردم. یه دفعهش تو قاسم آباد بود، از یادم نمیره. چایی که پیش مهین و خسرو خوردیم. همون چایی هم همراه خودم آوردم خونه ها، ولی نشد اونی که فکر میکردم. تا اینکه یه روز یه نفر برام گفت که چطوری باید دم بکشه تا طعم چاییش بهتر بشه. اول از همه که خب آبش باید آب خوبی باشه، مثل آب چشمه یا آب تصفیه، چون طعم چای رو بهتر میکنه. بعد هم قوریه. ببین بهترین قوری برای دم کردن چایی قوری چینی و سفالیه. اون دفعه توی مغازه دیدم همون قوریای قدیمی رو با همون طرح و نقشا داشتن. یادم باشه یه دونه بگیرم. اگه دوست داشتی برای تو هم میگیرم. البته اگه نداشتی شیشه‌ای هم خوبه، ولی میگن تو قوری مسی و فلزی دم نکنی. راستی اصلا میدونستی خود قوری هم نباید بعد هر بار خالی کردنش با مایع، حالا با هر چیز دیگه بشوری، فقط با آب بشوری. آره خالی آب بکشی. فقط اینکه آب داغم توی قوری اول که میریزی یه دور بریز خالی کن تا شوکه نشه. بگو چرا قدیما همش میدیدم این کارو میکنه. خب فکر کردم تنها دلیلشون این باشه که قوری ترک نخوره، ولی تنها دلیل این نیست. میتونه چایی هم شوکه بشه. ببینی آدم فکرش هم نمیکنه که با برگای چایی میتونی مثل یه موجود زنده برخورد کنی. انگار اول باید نازش رو بکشی تا اون عصاره خوبش رو تحویلت بده. درجه حرارتش هم کم کم باشه دیگه زیر قوری، خیلی هم غیر مستقیم. بهش قشنگ یه دمای ملایم برسه. مثلا میتونی یکم آب سرد تو کتری بریزی تا دماش رو کم بکنه.
چقدر این صحنه‌های دور هم نشستن و چای خوردن برای هممون آشناست. من چون خودم چای خور نبودم، تو اون دور هم نشستن بیشتر نگاه میکردم. یه نفر قند رو میذاشت تو نلبکیش، یه نفر اول لبش میذاشت، یه نفر میذاشت تو زبونش، یکی چایی رو داغ داغ میخورد، یکی صبر میکرد، یکی مزهش میکرد. اونی که صبر میکرد خب بیشتر حرف میزد تا نوبت چای خوردن خودش بشه. همشون مشغول آداب خاص چای خوردن خودشون بودن. لذت هم میبرد. چقدر میچسبید اون روزا. چقدر حرف زدم، از کجا به کجا اومدم. حالا وقتی اومدی برات یه چایی میریزم، میشینیم سر فرصت، به قول مامان دل سرهنیشت گپ میزنیم. تو زمستون چای خوردن مزه داره ها. تا تموم نشده این فصل سرما بیا. چای خوردن شهریارم باید ببینی، با نلبکی هم میتونه بخوره، دیدنیه. پس بیا. من دوست دارم تو گوش بدی دردم بگو که من تی درد ببینیدم. من عاشقم تی چشمان قشنگم، منم به دام عشق تو اسیرم. جز تو من یار مهربانی ندارم، بی تو من تاب و توانی ندارم. جز تو من یار غمگساری ندارم، بی تو من دل روزگاری ندارم. دست به دست شادی کنم بیشیم به خانه، نه تی خانه نه می خانه همی تازه خانه. دست به دست شادی کنم بیشیم به خانه، نه تی خانه نه می خانه همی تازه خانه. تره خیلی دوست دارم اتی بستی کار غش کنم. تره شبان خواب دینم اتی روی من مجرم. می دل از غم تی دل دخانه دخانه دخانه. می لب از تی لب گیره نشانه نشانه نشانه. دست به دست شادی کنم بیشیم به خانه، نه تی خانه نه می خانه همی تازه خانه. دست به دست شادی کنم بیشیم به خانه،